از ضاحیه تا چین جبهه‌های دشمن علیه ایران داره به صورت گسترده در منطقه پراکنده میشه. آمریکایی‌ها برنامه گسترده‌ای برای ایران دارن که تو این تحلیل می‌خوایم بهش بپردازیم. حتما تا اینجا با ما همراه باشید. سلام، عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و با تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. قبل از که تحلیل رو شروع کنم یه نکته دوستان تذکر دارن در مورد ویدیوی قبلی و کیفیتی که داشت بابت یه دوربینی بود که حالا تو بخش آخر در مورد صحبت میکنم که حالا توضیح هم میدم چه خبر بوده. بریم سراغ تحلیل. دوستان دقت بفرمایید، ساعتی پیش بود که ارتش اسرائیل در بیروت، در جنوب بیروت، در منطقه ضاحیه عملیات سنگینی انجام داد کردن که خودشون میگن موفقیت آمیز بوده، اما هنوز اطلاعاتی به دست نیومده. خب این تروری که الان انجام شد در واقع یک پیام برای ایران بود، یعنی یک آزمایش و تست برای ایران بود. و اینو تو کانال تلگرام چند ساعت پیش عرض کردم خدمت دوستان که اونها میخوان ببینن ایران داره چیکار میکنه، چون ایران هشدار داده بود اگر شما برید سراغ زدن لبنان، بیروت، مخصوصا جنوب بیروت، ما پاسخ میدیم. که کل این شرط اصلا اشتباه بود. یعنی جبهه باید جبهه باشه دیگه، چه فرقی میکنه مرزهای جنوب لبنان باشه یا پایتخت لبنان باشه، هیچ فرقی نمیکنه. ایران نباید این شرط رو میذاشت، هرچند که حالا اون سیاسیونی که ما داریم متاسفانه آقایون مذاکراتی هر کاری میکردن که این بندهای آتش بس خیالی و رویایی خودشون پابرجا بمونه. که امروز هم ترامپ تیر خلاص بهش زد، گفت ما نه اورانیوم رو به دست ایران میسپاریم، باید حتما خارج بشه، به صورت مکرر و مستمر به ایران حمله میکنیم که تا نیروهای نظامی ایران ضعیف بشن. خود ترامپ گفته و گفت 1 ریال 1 دلار پول هم به ایران نمیدیم. و باز ما میبینیم این اتفاق کی افتاد؟ وقتی که عراقچی یک نامه از سوی پاکستان داشته بود بهش رسوندن که گفتن این نامه میخواد به دست رهبر انقلاب برسه، که خیلی هم ما هشدار داریم آقا نکنید این کارو، خطرناکه و اصلا نباید شوخی کرد تو این موضوع. که خدای نکرده مکان رهبر پیدا کنن سریع حمله رو آغاز میکنن. تو تحلیل قبلی در موردش صحبت کردیم. خب این پاکت نامه که دست عراقچی، اونور اسرائیل شروع کرد حملاتش رو انجام دادن. یعنی ببینید کاملا هماهنگن، خودشون هم گفتن با آمریکایی‌ها هماهنگ هستیم و ما منتظریم ببینیم ایران چیکار میکنه. دوستانی که تحلیل‌های گذشته رو دنبال می‌کردن، از هفته پیش فکر کنم 4 تا تحلیل قبل 3 تا تحلیل قبلی بود، اونجا عرض کردم که ایران رفتارش رو در برابر آمریکا تغییر داده. تا دیروز، تا اون زمان ما رفتار پاسخ متقابل انجام میدادیم. یعنی اگر آمریکا مثلا یک کشتی میزد ما یک کشتی میزدیم یا یک چیز متوازن باش انجام میدادیم. اما چند وقتی است که ایران اصلا رفتار تهاجمیش رو افزایش داره، دیگه پاسخ متوازن نمیده و خیلی هم خوب بود، سالها منتظرش بودیم. این عملیاتی که اسرائیل انجام داد در واقع میخواد اینو تست کنه، ببینه واقعا چنین اتفاقی داره میفته یا نه، ببینه دوباره سیاسیون اون لیبرال های غرب زده بدبخت بیچاره میان جلوی نظامی ها رو بگیرن یا نه. این تست بابت اونه که اگر جواب بده و نظامی های ما یک پاسخ سنگین و اساسی ندن، شاید اون خواهیم بود که جبهه جنگ به عراق و ایران هم کشیده خواهد شد به سرعت خیلی زیادتر از حد معمولش. و همچنان سایه جنگ گسترده روی سر ایران هست، با توجه به تمام صحبت‌هایی که کارشناسای غربی و شبکه‌هاشون میکنن که ترامپ دنبال یک راه فرار از ایران هست. اینو من اعتقاد ندارم. برای جنگ آمده و جنگ موجودیتی هست و تا آخرش هم خواهد بود و اینجوری نیست که ول کنه بره. و تا زمانی که بتونه ضربه بزنه ادامه میده، مگر که ایران هسته‌ای بشه، بازدارندگی هسته‌ای داشته باشه و بتونه جلوی اونو بگیره. خب جنوب شرق آسیا، جزایر مناطقی مثل سنگاپور، مالزی، اندونزی، تایلند، اینها مناطقی است که آمریکایی‌ها جدیداً رفتن اونجا حضور پیدا کردن. حالا یه تحلیل تخصصی هست در مورد یکی از این کشورها تو کانال تلگرامی میذارم، اگر لازم شد تحلیل جداگانه‌اش عرض میکنم. تخصصی الان وقتتون گرفته بشه. اونجا صحبت کردم که آمریکایی‌ها اومدن اون کشورها رو خریدن، یعنی مقاماتش رو خریدن یا راضی کردن به سمت اینها بیاد، با اینکه تجارت سنگینی با چین داشتن، اما چین رو دارن محاصره‌شون رو تشدید میکنن. دلیلش هم اینه که اینها اومدن به ایران حمله کنن، نتونستن، حالا میخوان یک اوکراین جدیدی برای چین ایجاد کنن که دست خالی از منطقه نرن. آمریکایی‌ها میگن اگر ما به هر نحوی تو این جنگ دوباره شکست بخوریم و نتونیم تنگی هرمز رو باز کنیم، باید از این فرصت بسته بودن تنگی هرمز یا مدیریت اون توسط ایران استفاده کنیم،
تنگه هایی که چین از اون رد میشه مثل تنگه مالاکا و تنگه های شبیه اونو محدود کنیم، فشار بیاریم دریای اقیانوس هند جنوبی اونجا محدودیت برای چین بذاریم که چینی ها بیان به ایران فشار بیارن که تو بیخیال تنگه هرمز شو. همون کاری که با عرب میخواستن انجام بدن، عرب های حاشیه خلیج فارس حکامشون اومدن این کارو کنن، نتونستن هنوز و حالا دنبال این هستن که از چینی ها استفاده کنن فشار بیارن به ایران. راه حلش چیه؟ راه حلش باب المنجع دوستان، یعنی ایران باید هر چه سریعتر اصلا بحث تنگه هرمز رو ببنده بذاره کنار. آمریکایی اومدن محاصره خارج تنگه هرمز انجام دادن که یک برگ برنده نسبت به ایران پیدا کنن، نسبت به این مدیریت تنگه هرمز یا بستنش توسط ایران داشته باشن که بگن تو ول کن تا منم ول کنم، وگرنه برگی نداشتن. اینم باز از اون آتش بس وقیحانه بود که به ما تحمیل شد، وگرنه تا زمانی که آتش بس نبود ما می‌جنگیدیم اینا جرئت نداشتن نزدیک بشن. اصلا چیزی به اسم محاصره دریای ایران معنا نداشت، چون نیاز داشت که نفت و گاز بره بیرون و یک کمی قیمت جهانی بیاد پایین. و جبهه قبلی، ببخشید در تحلیل قبلی هم عرض کردم، جبهه روسیه و اوکراین هم همینه دوستان. باز هم اینم یک تحلیل در کانال تلگرام ایران شهر خورشید گذاشتم، برید ببینید. روس‌ها هم گرفتار قرض‌زدگی هست تو سیاسیونشون، یعنی اوکراینی ها یک سال دارن حملاتشون رو سنگین علیه روسیه انجام میدن و هر روز تشدیدش میکنن، اما اون روند حملات روسیه ثابت مونده. نکته جالب اینجاست که اوکراینی ها وقتی حمله میکنن ساعت‌های حمله میکنن که روسیه داره آماده میشه برای حمله به اوکراین، یعنی ساعت ظهر و اوایلش سر شب یا حالا صبحگاه، چون روس ها معمولا اواخر شب، ساعت‌های پایانی شب 10 تا 12 یا ساعت‌های ابتدایی بامداد حمله میکنن به اوکراین. اون موقع انجام میدن که حالا به قول خودشون اون وحشت رو ایجاد کنن، اون صدا بپیچه. حالا اوکراین میان چیکار میکنن؟ میان تمام اون پدافند، اون پهپادها و نمیدونم پهپادهای انتحاری که دارن 2-3 ساعت قبل از حمله اینا یا 4-5 ساعت قبلش اینا رو شروع میکنن شلیک کردن. کجاها؟ جاهایی که ناتو و آمریکا شناسایی کرده که اینجا انبارهای مثلا روسیه است برای حمله امشبشون، میرن اونجا رو میزنن. حالا روسیه با کمبود هدف مواجه شده، یعنی هر چی بوده زده، مثل آمریکا که تو جنگی با ایران بود بعد از 40 روزی که هدف نداشت. حالا روسیه چند سال داره اینها رو میزنه و حداقل تو یک سال گذشته شبی بالای 700-800 تا پهپاد میزده، بماند موشک و بمب‌های هواییش اینا بماند، هدفی نداره دیگه. مثل انبارهای خالی رو میزنه یا انبارهایی که مثلا پهپادهای انتحاری میان و میخواد بزنه، اوکراینیا زودتر میزنن. و این بیعملی روسیه در اینکه این روند همینجور تکرار داره میشه و چیزی اضافه نمیشه بهش، دقیقاً مانند بیعملی سیاسیون ماست. در همین جنگ رفتیم یک مزخرفی به اسم آتش بس رو امضا کردن اینها یا قبول کردن که اصلا قانونی هم نیست، که همون موقع رهبری بهشون تشر زد که شما برای چی رفتین بحث هسته‌ای رو مطرح کردید. و همزمان که اینو قبول کردن اومدن یه بندی هم گذاشتن وحدت میادین، اونم فقط مربوط به ایران، یعنی آمریکا و اسرائیل هر کاری میخوان میتونن کنن، ایران فقط قهر میکنه. مقامات سیاسی میگن اگر آتش بس انجام نشه در جنوب لبنان در 12 ساعت دیگه ما مثلا به پاکستان نمیریم، یه 12 ساعت 8 ساعت هم به اسرائیل وقت میدن که اون بیاد قشنگ شخمشو بزنه. خلاصه آمریکا داره میره سراغ چین. چین باید چوب بیعملیشو در مقابل ایران بخوره. درسته ایران از چین چیزی نخواست، سلاح نخواست، از روسیه سلاح نخواست. پوتین دوباره دیروز بود اعلام کرد، گفت ما هر کاری کردیم مثلا آماده بودیم به ایران هر چی میخواد بهش بدیم، ایرانی‌ها هیچ چی از ما درخواست نکردن. این قدرت ایران رو نشون میده، اصلا شکی توش نیست. اما چین و روسیه هم باید درکشون جنگ موجودیتی باشه، نه یه جنگی که مثلا متحدشون ایران داره میجنگه، حالا به نفع اینا هم شده آمریکا سرگرم ایران میشه، چه ایران شکست بخوره چه پیروز بشه آمریکا ضعیف میشه. خب این نادانی که اینها الان دارن انجام میدن گریبان خودشونو میگیره. الان رفتن دیگه دارن میرن کنار چین یا اوکراینی درست کنن و چین دیگه روسیه نیست که بتونه اونجوری به جنگ. دوستان دقت داشته باشین، چین تمام قدرتش اقتصادشه و اونها میخوان دست روی این قدرت اقتصادی بذارن و خواهید دید که چین دچار بحران‌های سنگینی میشه، چون اینها هنوز اقتصاد جنگی رو تجربه نکردن، اصلا جنگ نداشتن تو این 50 سال گذشته. بعد از جنگ جهانی دوم این اصلا با کسی کاری نداشتن. تو هند با چوب و چماق میریختن سر هندیا، اونا هم با چوب و چماق میزنن تو سر اینها. جنگ واقعی گسترده که نداشتن که. درسته تجهیزات داره، تسلیحات داره. این هم یه نمونه مثل آمریکا میگه من تجهیزات فلان دارم، بهمان دارم، ناوهای هواپیمابر دارم، جنگنده F-35 دارم. 2000 میلیارد بودجه ساختش بوده. 40 سال درآمد نفتی ایران فقط بودجه ساخت F-35 بوده که ایران زدش.
و الان تازه آمریکایی‌ها سعی میکنن برن به سمت تسلیحات ارزان قیمت که نمیتونن. حداقل 10 سال طول میکشه این ماهیت ارتشش عوض بشه که تا اون موقع اصلا دیگه ابرقدرت نخواهد ماند. با این شکل، با این صورتی که جلو میره، اینها عادت کردن با استفاده از تسلیحات گران و بسیار گران قیمت بخش خصوصی. تسلیحات دولتی ارزان قیمت اینها ندارن، داشته باشن هم به دردشون تو جنگ نمیخوره. میخوان بیان مثلا یک ماه جنگ رو تمام کنن برن، نمیتونن، گیر میکنن مثل ایران. همین بلا رو سر چین خواهن آورد، همونجوری که سر روسیه آوردن. روسیه تو اوکراین گیر انداختن، یه سری غرب‌زده لیبرال روسی دور پوتین که خود پوتین هم یکی از همیناست، گرفتن که آقا شما حملت گسترش نده، نه ماده 5 ناتو فعال میشه. احمق، ماده 5 ناتو خیلی وقت فعال شده. از آسیای میانه دارن تو رو میزنن. آسیای میانه مثلا ازبکستان و ترکمنستان علیه دشمن یا ناتو اومده اونجا. اوکراین مثلا اومده اونجا. تو دریای سیاه که چی، تو دریای مدیترانه دارن میزنن، تو اقیانوس اطلس کشتیاتو توقیف میکنن. ماده 5 فعال نشه، اینم اشکال نداره دوستان. یعنی یه مقدار چوب میخوره تو سرشون. الان شروع کردن دیگه. الان ناتو و اوکراین بالای 800 900 تا پهپاد داره علیه روسیه هر شب استفاده میکنه، پهپادهای انتحاری. نشون میده یک خط تولید بسیار گسترده آغاز شده. البته زیاد چیز عجیبی نیست، یعنی به راحتی ایران هم میتونه روزی 500 تاشو توی زیر زمین درست کنه، توی یک مثلا زیر کوه یک پایگاه نظامی خط تولیدشو بزنه. چینی ها خط تولید پهپاد شاهد تو 1000 عدد در روز ساختن که فیلمش هم هست تو یوتیوب، اگه ببینید بگردید میبینید. خب ما مثلا چلاقیم که خودمون 500 تا یک کارخونه درست کنه، دو تاش میشه 1000 تا. همینم اوکراینی ها توسط ناتو واسهشون تهیه و تدارک دیده شده، از همه جا داره واسهشون میاد. خب یک بار، دو بار، سه بار، 100 بار روسیه تو با پدافندت به 990 تاش بزنی 10 تاش بخوره. که حالا بحث خوردنش بالای 50 تاست، یعنی بین 50 تا 100 مورد موفقیت آمیزه. این پدافند بعد از 6 ماه اینقدر مستهلک میشه که این 90% اینها برخورد خواهد کرد. و روسا میبینید که مثل اوکراینیا با تفنگ ساچمه‌ای دنبال پهپاد میگردن، فنس کشی میکنن و الان هم کردن و بیشتر خواهند کرد. کی عاقل میشن؟ اون زمان که زیر ساختاشون زده شد، حالا میفهمن که باید به اروپا یک حمله گسترده انجام بدن. چیزی که رهبر شهیدمون، فرمانده های شهید ما اینو اومد علنی کرد، گفت دشمن جنگ نیابتی جنگ منطقه‌ایه. یعنی روش خنثی‌سازی جنگ نیابتی اینه که تو منطقه به هم بریزی و همین کار ما کردیم. تو همین جنگ 40 روزه دیدید که آمریکا به غلط کردن افتاد، نوچه‌های داخلش اومدن سریعا دنبال آتش بس. و چین هم همین گرفتار خواهد شد، اصلا شک نکنید. آمریکا سعی میکنه اول تحریک نکنه چینو، بیاد دور تا دور چین تنگه‌هاشو ناامن کنه، مناطق یا جزایر رو بگیره. اینها رو خوب که مسلح کرد، یه دفعه میبینی شب بلند شدی خوابیدی، صبح بلند شدی یا چین حمله کرده به تایوان و اینها وارد جنگ شدن، یا نه کشتی‌های چینی یکی یکی داره زده میشه. کی بود؟ من نبودم. و وقتی کشتی‌های زده شه دیگه اقتصاد چین دچار بحران میشه. حالا 1 میلیارد خرده‌ای که خوردهش 2-3 برابر جمعیت ایرانه میمونن با شغل‌هایی که روز به روز داره تعطیل میشه. و داخل چین هم فاجعه خواهد اتفاق میفته. یادآور میشم چینی ها در از دهه 90 به این ور، خصوصا از سال 2000 اومدن اون قشر کشاورزی که خودشون تولید میکردن و مصرف کننده خودشون بودن و تولیداتشون به بازار مصرف میومد و بخش زیادی چه کردن؟ طبقه متوسط مصرف کننده. یعنی گفتن ما یک ساختاری راه میندازیم تولیدات خودمون رو بخشش خود چینی ها مصرف کنن، همش صادرات نباشه، بازار درونزا داریم ایجاد میکنیم که کردن. حالا اگر جنگ بشه و این بازارشون و اقتصادشون دچار بحران شه، طبقه میانی ایجاد شده که چند صد میلیون نفرن و شاید بیشتر، و اینها حالا نه غذاشون رو میتونن تأمین کنن، نه شغل دارن، نه درآمد ثابتی دارن مثل کشاورزها که بتونن پایداری داشته باشن. و یهو شما یه شوک عظیمی در داخل چین میبینید. چینی که مرزهاش کشورهای همسایه‌اش مثل افغانستان دارن دچار بحران میشن، یعنی آمریکایی‌ها روز به روز اون بحرانشو بیشتر میکنن. گندلات منطقه ما ایران دیگه، تعارف که نداریم که. چینی‌ها باید میومدن پشت سر ایران که حداقل افغانستان و کشورهای آسیای میانه بفهمن که اگر افغانستان که نه، پاکستان و کشورهای آسیای میانه که اگر رفتن سراغ ناتو با شوخی ندارن، چینی‌ها میان سراغشون. اما تو یک بی‌عملی قرار گرفتن در مقابل ایران و هر چند که خیلی کمک کردن به ایران، خب ولی اون کمک به درد عمه‌شون میخورد. یعنی منظورم اینه که اونجایی که باید وارد عمل میشدن نشدن.
که مستقل بیان وسط بگن آقا ما یک متحدی داریم به اسم ایران، خودمون میخوایم از این متحد در حد توان دفاع کنیم، نه که پشت پرده اطلاعات بدن. اینم بگم به دوستان، خیلی از اون مسائل مثل تصاویر ماهواره‌ای و چیزایی که میگفتیم چینی‌ها دارن میدن، اون مال کانال و مال داستانای خودمون تو کانال بود که حالا چون کانال رصد میشه نمیشه همه چیزو گفت. بخش زیادی از این اطلاعات توسط ماهواره‌های ایرانی به دستمون میرسید و البته ماهواره‌های کشورهای دیگه که اونا آمریکا حتی فکرش هم نمیکنه که اینا مثلا با ایران بسته باشن. خب ولی خودمون رو پای خودمون ایستاده بودیم بخشیشو. و اینکه فکر نکنید چینی‌ها اگه برن اتفاق آنچنانی میفته، خیر، یه مقدار سرعت زدن و یافتن اهداف پایین‌تر میاد. همین. باید منتظر بمونیم. حالا تا این ساعتی که ما الان هستیم هنوز اتفاقی نیفتاده. باید ببینیم ایران آیا پاسخ اسرائیل رو میده یا نه. اگر داد، شما باید چشمتون بره به سمت چین، به سمت دریایی چین جنوبی که تحلیلش عرض کردم. 2-3 تا کشور تک تک کشوراشو تحلیلاشو تو کانال تلگرام میذارم. برید حتما عضو کانال ایران شهر خورشید بشید، لینکش تو بخش توضیحات هست. اونجا اون تحلیل های هر کدوم از این کشورها که میتونن سد راه چین باشن رو ببینید. حالا امشب یا فردا تحلیلش دیگه آپلود میشه. نوشتم و فقط ویرایش مونده. و مسئله مهم دیگر این وسط اینه که ببینید دوستان، دشمن داره ما رو تست میکنه. ترامپ علنا میگه من هیچ امتیازی نمیدم. نه پولو میره، نمیتونه بده. اگه بده آبرو شرفش میره. این همه بهانه‌اش این بود که ترامپ اومده مثلا یک بخش از اموال ایران رو بهش داده، چند میلیارد دلار داده. تمام اون شانتاژ رسانه‌ایش همین بود. الان اگه خودش بیاد بخواد پول بده که بیچارهش میکنن آمریکایی‌ها. اورانیوم هم نمیتونه ول کنه. اورانیوم بازدارندگی ایرانه. این که الان نمیتونه با سلاح‌های کلاهک هسته‌ای غیر متعارف و کلاهک هسته‌ای تاکتیکی ایرانو بزنه بابت همین وجود اورانیومه. همش هم میگه دفع شده. چرا میگه دفع شده؟ چون اگه بگی تو یکی از مراکز ایران میگن خب بیارزه، چرا نمیری بیاریش؟ مجبور بگه دفع شده. و بخش دیگری که داره بهش میگه اینه که باید حاکمیت ایران با من کنار بیاد، تسلیم من بشه. عملا داره میگه دیگه. یعنی میگه بعد تنگی رو بده، فلان رو بده، اورانیوم بده، بعدش هم موشکی و پهپادی و همه چیز. اینا تمومی که نداره که، جنگ موجودیتیه. حالا آقایون برو مذاکره کن. تاشو بگیری سرشو بگیری مذاکره میکنه. خب این آدم یا نمیدونه چه خبره یا عمدن داره این کارو میکنه دیگه. ببینید بحث این هست که دیگه امروز کسی نیست که شک داشته باشه که این آتش بس به نفع آمریکا بوده. دیگه کسی نمیدونه. اگر مستقل باشه نمیتونه، مگر که میگم تو باند این آقایون باشه که حالا بهش گفتن جز حلقه 30 نفره هستی، حلقه 20 نفره، 50 نفره، اینا بهش گفتن کلاه گذاشتن سرش که تو خیلی عزیز مایو دارن ازش سواری میگیرن. کسی شک نباید داشته باشه که این آتش بس به نفع آمریکا بوده در اصل. بله هر چیزی مثل سکه دو رو داره. قطعا یه نفعی هم برای ایران داشت، اما نفعش برای دشمن بسیار بیشتر از ایرانه. اومده تسلیحاتش رو دوباره سازماندهی کرده، نیرو داره تشبیه میکنه تو منطقه ما جمع کرده. قبلا میخواد جمع کنه ایران میزد. الان با برگ برنده که اینها بهش دارن به عنوان آتش بس داره جمع میکنه. در تحلیل قبلی در مورد 8 شعبی عراق صحبت کردیم. اونجا گفتم مقتدا صدر و نوچه‌های انگلیسی زادش اومدن لشکریان خودشون، گروه‌های مربوط به خودشون، تو یوتیوب نمیتونم اسم بیارم، تعطیل کردن. چرا؟ که از سمت بصره آمریکایی‌ها بتونن از کویت به سمت بصره و ایران راه داشته باشن، گروهی نباشه جلوشون بگیره. ببین مقتدا صدر تا چندین بار این گروهاشو تعطیل کرده، باز کرده، دوباره راه انداخته. هیچ وقت نمیرفت سلاحو کلا تسلیم ارتش کنه. اینا انبار بردن خلع سلاح کردن و داد زد که باید 8 شعبی هم خلع سلاح بشه. بی پدر فقط دنبال منافع عربستان و آمریکاست. بهش قول دادن تو میشی رهبر شیعیان عراق و بعد شیعیان دنیا. این حالا هر کاری میکنه بابت همونه. خب وقتی ما میدونیم که دارن حمله زمینی میخوان به ایران انجام بدن، مذاکره یعنی چی؟ آقا شبی نیست، روزی نیست که ایران شمال کردستان عراق نزنه. هر روز داریم میزنیم، روزی 2 بار 3 بار داریم میزنیم. کار به جای رسیده که جنگنده‌ها میرن بمباران میکنن برمیگردن، غیر از پهپاد و موشک. چرا؟ پشت طرف داره نیرو جمع میکنه اونجا از طرف سوریه و اردوغان و علیوف خائن. و ما میبینیم که آقای پزشکیان، آقای عراقچی 24 ساعته یا تو بغلشن دارن باش تلفنی صحبت میکنن. انگار این آدمای نامزد بازی میکنن. قبلا طرف زنگ میزنه تو اول قطع کن، اینم همینجوریه. تو اول قطع کن. همینه دیگه. خب دلیلی نداره. تو چین
متحد اقتصادی اصلی تو یه بار سفر نکردی اونجا هست. 5 بار رفته پیش علیوف اومدی که چیکار کنی، چه غلطی کنی. 7 بار زنگ زدی زمان جنگ که چیکار کنی آخه. بابات، پدرت، برادرت، داداشت کیه علیوف؟ چیکاره تو چیکارشی که اینقدر عاشق اینهایی؟ با اینکه میدونی از خاک باکو علیه ایران اقدام کردن، جنگنده بلند نکردن، پهپادش رو من مطمئنم جنگندهش رو شک دارم، و اومدن ترور انجام دادن، ترور سردارت انجام دادن. چقدر تو سیب زمینی هستی آخه. واقعا میگم چرا باید اصلا چه گناهی کردن ملت ایران؟ واقعا میگم این نتیجه کدوم گناه عجیب و غریبی بوده که چنین بدبختی باید دامن ما رو میگیره؟ بابا یکی مثل حسن روحانی بود لااقل میگفت اون تکلیفش روشنه، این خودش شوته، مشاوران شوت‌تر از خودش، هرچی مجرم اقتصادی و سیاسی بوده آورده تو دولت جمع کرده. روز اولم گفته من فقط و فقط هیچی خودم ندارم، حرف مشاور گوش میکنم. هم مردم ایران رو یه بخشی رفتن بهش رأی دادن. آقا شما چاه اصلا چیز بدی نمیگم، نه توهین نشه، ظرفشویی آشپزخونه‌تون وقتی میگیره میری تو خیابون یکی بیاری که بهت بگی آقا من نمیدونم هیچ کاری بلد نیستم، زنگ میزنم مثلا از باجراقم از پسر خالم میپرسم انجامش میدم. شما هرگز این کارو میکنی برای هیچ کدوم از کارهای خونت؟ چطور برای یک کشوری رفتی یکی برداشتی آوردی رأی بهش دادی که همون اول میگم من هیچی خودم برنامه ندارم، هیچی بلد نیستم، هر چی کارشناسا بگن. همین حرفو کروبی هم جلوی احمد نژاد داشت میزد دیگه تو اون برنامه تلویزیونی مناظره. میگم من هیچی خودم ندارم، همه چی مشاور. حرفی است که این بی پدرهای لیبرال غرب زده از ابتدای دولت هاشمی تا الان وقتی کاندیداهاشون که میومد همینو تکرار میکردن، چون خودشون بی سواد بودن، گفتمانی نداشتن. گفتمانشون اینه که بریم به پای آمریکا بیافتیم تا $2 به اون بده ما از بدبختی در بریم. گفتمانشون اینه. و وقتی که 2 بار جنگ شد تو همین امسال چه گفتمانی دیگه داره؟ یا اون برجام اون گنجی که بالا اومد چی اومد تو تلویزیون من هیچی ندارم، هر چی شما کارشناس بگه انجام میدم. و مسخره میکرد کاندیدایی که برنامه داشت، هم قالیباف مسخره میکرد هم جلیلیو که اینا برنامه دارن. همه چی برعکس شده بود به خدا. آقای جنتی چی بگیم بهتون؟ بگذاریم. خلاصه ما همچنان منتظریم که نیروهای محور مقاومت خصوصا یمن و ایران پاسخ بدن، هرچند که ایران باید پاسخ مستقیم بده، اما اگر یمن هم وارد عمل بشه کافیه، یعنی اون پیامو به دشمن میرسونه. و خیلی مهمه امشب و فردا ببینیم آیا اسرائیل تنبیه میشه یا نه. اگر دوباره این سیاسیون مثل دفعه قبل طرف اشپشوتاری اومد قهر بکنه، نمیدونم من استعفا میدم من فلانم، این تکرار شد، یعنی به دشمن این پالس رو دادیم که سیاسیون هنوز همه چی دستشونه، میتونن جلوی ضربات ما رو بگیرن، حالا بیا برو حمله کن، برو دوباره یه سری دیگه رو ترور کن به صورت گسترده، که اون جریان بزدل ترسوی سیاسی که الان پالس ضعف میدن، یه بخش البته همشون نیستن، خدا رو شکر بخش زیادیشون فهمیدن چه خبر، یه بخشی که حالا خودتون میشناسین کیا هستن و وفاقشون رو انداختن، اینها بیان قدرت بیشتری بگیرن، دوباره امتیاز بیشتری بدن. این پارسش به آمریکا دارن میدن. یعنی هر کس از دوستان رسانه‌ای من به هر دلیل دارین با این آدما کار میکنین، دستتون به خون هموطناتون آلوده است. اون خودش مشاوراش دارن نونشو میخورن، فردا یه پستی میگیره یا همین الان داره نونشو میخوره، اما تو داری برای یکی کار میکنی که دستش به خون هموطنت آلوده است و ماله اینا رو میکشی. دوستان اتفاقات مهمی داره میفته، ایران رو دست کم نگیرید. با تمام این کارشکنی ها مردم ایران، نظام ایران، اون نظامی های ایران دارن قوقا میکنن، اینا رو دست کم نگیرید. یادمون نره جلوی چه دشمنی ایستادیم، جلوی تمام دنیای غرب ایستادیم. در طول تاریخ اگر دقت داشته باشید، در طول تاریخ همیشه تو هر دوره مثلا یه سردار، 2 سردار، یه فرمانده، یه شاه خوب در میومد بهش افتخار میکرده. حالا چی میشد مثلا زمان صفویان یه شاه و یه سردار خوبی کنار هم میافتاد یا 2-3 تا کنار هم میافتاد. اما شما امروز رو ببینید 30 تا ترور میکنن، باز میاد جاش و باز هم به صورت خیلی عجیب و غریب میجنگن در مقابل دشمن، غافلگیر میکنن و شایسته بودن خودشون نشون میدن. هست یک سرد اونجا خدمت کنه در مدافع حرم شده مثل شهید حججی رو بگیرید تا سردارهای اصلی ما که الان ترور شدن و الان یه سریشون هستن. این مرز، این خاک، این بوم قهرمان خیلی داره دوستان
و برای اولین بار تو تاریخ اینها این حد جمع شدن. اینی که عرض میکنم هر ایرانی امروز میتونه قوقا کنه خودش به اندازه کل تاریخ ایران تاثیرگذار باشه، حتی نیم ساعت تو خیابون باشه بابت اینه. یعنی اگر این جریان لیبرال داخلی شکست بخوره و بره کنار، که انشالله این اتفاق میفته، فقط هزینه‌اش بالا پایین میشه، ایران میشه تثبیت شده دیگه، تمام چهارمین ابرقدرت دنیا و بعد رشد میکنه، تموم میشه میره، بخش زیادی از این مشکلات اقتصادیمون حل میشه. حتما پای کار بمونید. میگم در مورد صحبتی که کردم، ما یه دوربین دست دو داشتیم، یه دوربین دیگه غیر از این گوشی داشتیم ضبط می‌کردیم و اون چهره اون متاسفانه یعنی ویدیوش کیفیتش خیلی بد بود و بد میگرفت صورتو دیگه. بردیم حالا دوباره برگردیم حالت عادی، ببینیم جمع میشه دوربین 9 بگیریم دست، یا دست دوی خوبی گیرمون بیاد. فعلا منتظر ببینیم چی میشه. این دوستان پیام داده بودن بابت اون ویدیو، بابت این اتفاق بود. انشالله به زودی در مورد ایران هم اخبار خوبی خواهیم شنید. بیش از این وقتتون نمیگیرم. هر جا هستید در پناه خدا باشید. حتما از کانال حمایت کنید، لینکش در بخش توضیحات هست. لینک ویدیو رو به دوستانتون هم معرفی کنید. یا علی، خداحافظ.